اگه طرفدار مورتال کامبت باشین حتما رین رو میشناسین، یه نینجای بنفش رنگ که در واقع یه شاهزاده تبعیدی از ادنیاست. اون قدرت‌هایی داره که با آب و هوا در ارتباطن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 10 فکت جالب درباره کاراکتر رین از سری بازی‌های مورتال کامبت. رین در ابتدا به عنوان یه شوخی در آلتیمت مورتال کامبت 3 ساخته شد. همونطور که میدونیم این نوع رازها و شوخی‌ها و کاراکترهای مخفی مثل رپتایل و اسموک تو چند تا بازی اول مورتال کامبت خیلی رایج بودن. در واقع در حالت اترکت مود بازی، یعنی وقتی بازی رو تو منو رها می‌کنین و یه پیشنمایش از بازی پخش میشه، یه تصویر کوتاه از یه نینجای بنفش پوش به نام رین که در حال مبارزه با شاوکان بود دیده میشد. این پیشنمایش توسط ادبون، یعنی یکی از سازنده‌های اصلی بازی، قرار داده شده بود. وقتی طرفدارای این شخصیت مرموز رو تو اترکت مود بازی دیدن، فکر کردن که اون باید شخصیت مخفی باشه که میتونن تو بازی پیداش کنن. بنابراین میشه تصور کرد که چه تعداد بیشماری از بازیکن‌ها تو مراکز آرکید و کلوپ‌ها تلاش کردن تا اونو پیداش کنن، اما هیچ نتیجه‌ای نگرفتن. دلیلش هم این بود که رین هرگز قابل بازی نبود و اصلا به عنوان یه نبرد مخفی تو بازی طراحی نشده بود. حتی یه کد مبارزه یا کامبت کد وجود داشت که با وارد کردنش گفته میشد که رین رو میشه تو گورستان پیدا کرد. این کد بازیکن‌ها رو بیشتر به تلاش برای پیدا کردن راهی برای مبارزه یا آزاد کردنش تشویق می‌کرد. با این حال حتی اگه رین به عنوان یه شوخی معرفی شده بود، در ابتدا قرار بود یه شخصیت قابل بازی در آلتیمت مورتال کامبت 3 باشه، اما به دلیل کمبود زمان اونا نتونستن قبل از انتشار اونو تو بازی قرار بدن. رین بعدتر تو نسخه‌های کنسولی آلتیمت مورتال کامبت 3 و مورتال کامبت تریلوجی به عنوان یه شخصیت قابل بازی اضافه شد و اولین حضورش رو به عنوان یه شخصیت قابل بازی رقم زد. ادبون درباره ساختن شخصیت رین گفته که ایده اولیه از این فکر اومد که هنوز از چه رنگ‌هایی برای نینجاهای رنگی بازی استفاده نکردیم. وقتی بالاخره تصمیم گرفتن رنگ بنفش رو انتخاب کنن، فکر کردن شاید جالب باشه که این شخصیت رو بر اساس یه آهنگ از خواننده پاپ محبوب آمریکایی یعنی پرینس بسازن، چون ادبون خیلی طرفدار پرینس و آهنگاش بود. اون آهنگ هم پرپل رین یا باران بنفش نام داشت که یکی از آهنگ‌های معروف و هیت پرینس بود. بنابراین اسم شخصیت رو هم رین گذاشتن. بعدها تو داستان مورتال کامبت رین هم درست مثل پرینس به عنوان یه شاهزاده واقعی یا همون پرینس معرفی شد تا بیشتر با این آهنگ هماهنگ باشه. تو کارتون انیمیشنی مورتال کامبت دیفندرز آف دی رلم، رین یه نقش کلیدی تو قسمت 4 داره. نکته جالب اینجاست که ظاهرا تو گذشته رین نامزد کیتانا بوده و این حسادت لوکنگ رو حسابی برانگیخته. یه نکته جالب دیگه همینه که رین تو کل قسمت ماسک نزده که این اولین باریه که رین با این ظاهر تو مجموعه های مورتال کامبت ظاهر میشه. رین تو مورتال کامبت کانکوست هم حضور داشت و اونجا با کونگ لاو می‌جنگید و کم مونده بود که اونو بکشه. رابطه بین کیتانا و رین هم تو اون قسمت یه جورایی نشون داده شد، ولی تو هیچ کدوم از بازی‌های مورتال کامبت اونطور که باید به این رابطه پرداخته نشد. رین تو فیلم دوم مورتال کامبت یعنی مورتال کامبت انایلیشن هم یه نقش خیلی کوتاه داشت. شاوکان خیلی زود تو فیلم کارشو ساخت و رین رو کشت. چرا؟ چون نتونسته بود استرایکر و کابال رو بکشه و مجبورشون کنه التماس کنن. بعدش هم با چکشش رین رو انداخت توی گودال آتیش و کارشو یه سره کرد. رین تا بازی مورتال کامبت آرماگدن دوباره تو هیچ کدوم از بازی‌های مورتال کامبت دیده نمیشه، با اینکه به عنوان کمیو یه حضور کوچیک تو بازی دیسپشن داشت. یه چیز جالب اینه که تو حالت کانکوست مود مورتال کامبت دیسپشن، شوجینکو یه خنجر تشریفاتی به رین میده و بعدتر تو دیزاین کاراکتر رین در بازی آرماگدن این خنجر رو کمرش دیده میشه، با اینکه قرار بود تو اتفاقات آرماگدن این خنجر رو به شاوکان بده. رین آخرش توسط ارمک توی نبرد کشته میشه. تو خط زمانی اصلی داستان رین اینطور تعریف میشه: رین یه شاهزاده ادنیایی بود. پدرش آرگوس یه خدا و محافظ دنیای ادنیا بود و به همین خاطر خودش هم یه پادشاه محسوب میشد. آرگوس با دلیا ازدواج کرده بود، اما بعدها تصمیم گرفت یکم چرخ بزنه و این وسط زن دیگه ای رو باردار کرد. رین هم از همین رابطه به دنیا اومد. چون آرگوس خیلی از کار خودش شرمگین بود، رین رو وقتی هنوز بچه بود از خانواده‌اش جدا و تبعید کرد و سپردش به یه ژنرال مهم تو ارتش
بشه ادنیا. چون رین هم خدا بود و هم انسانی از دنیای ادنیا، این باعث میشد یه نیمه خدا باشه و قدرت و کنترل آب و هوا رو داشته باشه. مدتی بعد از اینکه شاوکان دنیای ادنیا رو فتح کرد، رین رو قاچاقی فرستادن بیرون و ما دیگه خبری ازش نداشتیم. ولی هزاران سال بعد رین طرف شاوکان رو گرفت و کمکش کرد تا دنیای زمین رو فتح کنه. تو این زمان کیتانا با رین روبرو شد و حقیقت رو بهش گفت. حقیقت این بود که شاوکان پدرخوانده رین رو با دستای خودش کشته بود. این باعث شد رین طرفش رو عوض کنه و با جنگجوهای دنیای زمین علیه شاوکان بجنگه. حتی سعی کرد به تنهایی شاوکان رو بکشه. بعد از شکست خوردن شاوکان، رین رفت دنبال یه ماجرا توی سرزمین دور و ما تا اتفاقات مورتال کامبت آرماگدن خبری ازش نداشتیم. ظاهرا قبل از اتفاقات بازی مورتال کامبت آرماگدن، کوان چی به رین درباره اصل و نسبش گفته. جالب اینجاست که این اولین باریه که کوان چی داره راست میگه، که خیلی غیر عادی به نظر میرسه، چون معمولا یه روده راست تو شکمش نیست. بعد از فهمیدن حقیقت، رین خودش رو یه شاهزاده نامید و میخواست قدرت بلیز رو بگیره تا بتونه به عنوان پادشاه بر همه قلمروها حکومت کنه، اما در نهایت موفق نشد، چون همونطور که گفتیم کشته شد. چیز دیگه ای که درباره رین میدونیم اینه که آرگوس یعنی پدر واقعیش 2 تا بچه دیگه هم داشته، دیگان و تیون. این 2 نفر هم شخصیت‌های اصلی داستان بازی مورتال کامبت آرماگدن بودن. پس رین براشون یه جورایی برادر ناتنی محسوب میشه. این موضوع حتی تو خط زمانی بعدی هم تغییر نکرد. با این حال دیگان و تیون هنوز به طور رسمی تو خطوط زمانی جدیدتر ظاهر نشدن، جز تو پایان‌ها و از طریق دیالوگ‌ها و یا کامیک‌ها. در جریان اتفاقات آرماگدن، رین می‌خواست هر دوی اونا رو بکشه، چون میخواست تنها کسی باشه که ادعای حکومت داره. همونطور که دیدیم رین قرار نبود اصلا توی بازی باشه، به خاطر همینم اونو بعدن تو نسخه های کنسولی مورتال کامبت 3 اضافه کردن و در ابتدا قرار بود یه نینجای دیگه به جای رین به نسخه های کنسولی اضافه بشه. شخصیت مورد نظرشون قرار بود ترمر باشه، اما به هر دلیلی رین رو به جاش تو بازی گذاشتن. چون این تغییر خیلی دقیقه 90 اتفاق افتاده بود، بیوگرافی که اول برای ترمر نوشته بودن رو به رین دادن، ولی بعدها تو نسخه های جدیدتر بازی این اشتباه رو درست کردن، چون این بیوگرافی اصلا به شخصیت رین ربط نداشت. تو اون بیوگرافی اولیه نوشته شده بود که رین یه قاتل قراردادیه و یه زمانی با ساب زیرو تو لینکوی بوده، اما تحت شرایط مرموزی از اونجا رفته. سالها بعد رین رو پیدا میکنن که داره برای شاوکان تو اوتورد کار میکنه و چون به عنوان یه آدم متولد شده، بعد از دیدن حمله به زمین به وفاداریش به شاوکان شک میکنه. اکثر فیتالیتی های رین به خاطر گذشتش با المان های مربوط به آب و هوا مرتبطن. شاید بعضی از خودشون بپرسن چطور میشه با آب چنین کارایی کرد، ولی در عمل از تیغه های آب با فشار بالا برای برش سطوح هم استفاده میکنن. بعضی از این فیتالیتی ها اینا هستن. دنیای بازی‌های سولز لایک جاییه که هر پیروزیش با هزاران شکست همراهه، جایی که مرگ نه تنها اجتناب ناپذیره بلکه بخشی جدای ناپذیر از گیم پلی بازیه. پس اگه آماده تحمل رنج و عذاب هستین، به دنیای بازی‌های سولز لایک خوش اومدین. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی 15 تا از سخت‌ترین بازهای بازی‌های سولز لایک. سخت‌ترین بازی که